همونطوری که میدونی تو دنیای امروزی چیزای زیادی هست که حواس ما رو پرت کنه. از گوشی‌های هوشمند گرفته که دست هممون هست تا شبکه‌های اجتماعی مثل یوتیوب، اینستاگرام، تیک تاک و همینطور استرس هایی که در طول روز به هممون وارد میشه که میتونه تمرکزمون رو حتی از چیزای کوچیک کم کنه. حالا من تو این ویدیو میخوام از زبون اندرو هیوبرمن یه چیزایی رو بهتون بگم که در واقع بتونه بهتون کمک کنه تمرکزتون رو تقویت کنید، چون تمرکزم یه مهارته مثل بقیه مهارت ها که میشه تقویتش کرد. پس من اینجا یه روش های علمی و کاربردی رو بهتون میگم که در واقع کارکرد مغزتون رو افزایش بده و همین باعث میشه که عملکردتون در طول روز و کارهای روزمره‌تون بیشتر و بیشتر شه. با من همراه باشین. من شبنم هستم. اگر به موضوعات رشد شخصی و توسعه فردی علاقه دارید، حتما کانال منو سابسکرایب کنید و همینطور ویدیوهای منو لایک کنید و برام کامنت بذارید. بریم با هم ادامه ویدیو رو ببینیم. یه قدم اول ما باید بدونیم که مغز اصلا چجوری تمرکز میکنه و برای اینکه تمرکزمون رو افزایش بدیم باید بدونیم که مغز چجوری تمرکز رو کنترل میکنه. توی مغز ما دو تا انتقال دهنده شیمیایی، نور اپینفرین و دوپامین، وجود دارن که اونا مسئول تمرکز مغزمونن. نور اپینفرین به ما کمک میکنه که روی کار خاصی تمرکز کنیم، اما دوپامین کارش فرق میکنه. دوپامین در واقع به ما کمک میکنه که انگیزه لازم برای ادامه کار رو داشته باشیم. البته جالبه بدونید توی مغز ما قسمت های دیگه هم هستن که مسئول توجه و تمرکز ما باشن، مثل لوس کوروس یا حتی قشر جلوی مغز ما که حالا اصلا بحثش تو این ویدیو نمیشه. چیزی که هست اینه که ما چرا تمرکز برامون سخته. خب توی دنیایی که الان ما داریم توش زندگی میکنیم، هم در حال حاضر اطلاعات زیادیه به مغز ما میرسه و مغز ما همیشه تمایل داره به سمت اطلاعات جدید کشیده بشه. واسه همین تمرکز کردن روی اطلاعات خیلی خاص و مختص براش خیلی سخته. اما من قصدم اینه که تو این ویدیو بگم که تو قدم دوم چجوری تمرکزمون رو افزایش بدیم. میخوایم همیشه تو محیط کارمون یا زندگیمون تمرکز داشته باشیم، باید یاد بگیریم که محیط زندگی و محیط کار و محیط زندگیمون رو بهینه سازی کنیم. حالا چجوری این کار کنیم؟ همیشه توی محیط کار یا زندگی ما چیزایی هستن که باعث میشن ما تمرکزمون رو از دست بدیم. ما خودمون میتونیم با انجام یه سری کارها باعث بشیم که تمرکز ما رو اون چیزی که میخوایم در واقع ثابت بمونه و حواسمون پرت نشه. یکی از اون چیزهایی که خیلی مهمه مخصوصا تو محیط کار اینه که ما همیشه محیط جایی که داریم توش کار میکنیم ما تمیز و مرتب نگه داریم، چون وقتی که ما محیط اطرافمون تمیز و مرتب باشه ناخودآگاه اضطراب و استرسمون کمتره و ذهنمون آرومتره. دومین چیزی که ما میتونیم به خودمون کمک کنیم اینه که از هدفون استفاده کنیم. یعنی میتونیم یه دونه از این نویزگیرا بذاریم تو گوشمون که هیچ صدایی باعث نشه که ما حواسمون پرت بشه. چیز دیگه که میتونه به ما کمک کنه که تمرکزمون رو زیاد کنیم شنیدن موسیقی‌های آرومه، مثل موسیقی‌های لوفای که اگر که سرچ کنین رو گوگل حتما براتون میاد. باید سعی کنیم که اگر میخوایم تمرکز داشته باشیم موقعی که داریم کار میکنیم حتما موبایلمون رو از خودمون دور کنیم، یا رو ایرپلین مود بذاریم، یا اینکه حتما از گزینه‌هایی که لطفا مزاحم نشوید رو موبایلمون استفاده کنیم. اما یه چیز دیگه که خیلی به تمرکز ما کمک میکنه نور محیطمونه. نمیدونم تا حالا دقت کردین یا نه. نور محیط رو میزان تمرکز ما طبق تحقیقاتی که انجام شده خیلی خیلی مهمه. جوری که نورای سرد باعث میشه که تمرکز ما بیشتر روی مسائل باشه. یکی دیگه از روش‌هایی که به ما کمک میکنه تا تمرکزمون رو افزایش بدیم تکنیک‌های علمیه. مثلا تکنیک تنفس 8-7-2. تو این تکنیک ما در واقع 8 ثانیه نفس میکشیم، یعنی به صورت دم. 7 ثانیه نفسمون رو نگه میداریم و 2 ثانیه اون رو خالی میکنیم به صورت بازدم و این چرخه رو تا 4 تا 5 بار تکرار میکنیم.
این در واقع باعث میشه به مغز ما اکسیژن بیشتری برسه و همین باعث بشه که تمرکز ما زیاد بشه و آرامش ذهن ما خیلی بیشتر از قبل بشه. دومین روش علمی روش نگاه مستقیمه. یعنی قبل از اینکه ما میخوایم یه کاری رو انجام بدیم و نیاز به تمرکز داریم، برای چند لحظه و حتی برای 1 دقیقه به یک جا به صورت خیره و مستقیم نگاه کنیم. این باعث میشه که ما بتونیم روی کارمون تمرکز عمیق‌تر و دقیق‌تری داشته باشیم. یه دیگر روش‌های خیلی خوب که میتونه تمرکزمون رو به شدت زیاد کنه، روش پومودوروه که ژاپنی‌ها خیلی ازش استفاده میکنن. چون مغز ما نمیتونه تایم زیادی متمرکز بمونه، نظرشون اینه تو این روش که ما 25 دقیقه متمرکز کار کنیم و 5 دقیقه استراحت کنیم. ما میتونیم این چرخه رو تا 4 بار تکرار کنیم و بعد از 4 بار به خودمون یه استراحت 15 تا 30 دقیقه‌ای بدیم. الان در مورد این صحبت کردیم که مثلا مغز ما چجوری تمرکزمون رو کنترل میکنه یا تمرکز چی هست و اینکه چجوری تمرکزمون رو افزایش بدیم. اما تو قدم سوم من میخوام بهتون یاد بدم حالا چجوری این کمک کنیم به خودمون تا حواسمون پرت نشه یا تمرکزمون رو از دست ندیم. توی قانون اول، قانون 10 دقیقه‌ایه. میگه وقتی یه موضوعی پیش میاد که شما بخواد حواستون پرت بشه، مثلا موبایلتون یا هر چیز دیگه، اگر فقط 10 دقیقه صبر کنید و بهش توجه نکنید، بعد از 10 دقیقه دیگه شما حواستون پرت نمیشه و از توجه کردن به اون کار منصرف میشید. قانون دوم استفاده از بلوک زمانیه. یعنی چی؟ یعنی شما بهتره وقتی میخواید یک کار مهم انجام بدید، براش یه تایم مشخص در نظر بگیرید. مثلا بگید من باید از این ساعت تا این ساعت فلان کار رو انجام بدم و تو اون زمان تمام محرک‌های مزاحم و حتما از اطراف خودتون حذف کنید. تکنیک خیلی خوبی که میتونه حواس پرتی شما رو تا حد زیادی کنترل کنه، تکنیک اگر پسه. اگر فلان چیز باعث بشه که من حواسم پرت بشه، پس باید اونو حذف کنم. مثلا اگر موبایل باعث بشه که من موقع درس خوندن تمرکزم از بین بره، پس باید موبایلمو از خودم دور کنم. پس باید موبایلمو تو حالت هواپیما یا ایرپلن مود قرار بدم. این نکته که اندرو هیوبرمن خیلی روش تاکید میکنه و طبق تحقیقاتی که انجام داده معتقده وقتی ما اینا رو و اندازه کافی توی زندگیمون داشته باشیم، میتونیم تمرکزمون رو افزایش بدیم و تقویت کنیم. خواب کافی، ورزش کردن و تغذیه مناسب و مغذیه. در واقع اون میگه مغز ما به خاطر اینکه بتونه تمرکزش رو افزایش بده، باید تغذیه مغذی داشته باشه. تغذیه‌ای که داخلش امگا 3 باشه، مثل گردو، بذر کتان و ماهی. داخلش چای سبز باشه و همینطور شکلات تلخ. خوابم یکی دیگه از اون معیارایی که اندرو هیوبرمن خیلی روش تاکید میکنه و میگه یک خواب با کیفیت که در طول شبانه روز حداقل 7 الی 8 ساعت باشه، یکی دیگه از کلیدای افزایش تمرکزه. چیزی که همیشه و همه جا نقش خیلی پررنگی داره ورزش کردنه. اندرو معتقده که طبق تحقیقاتی که انجام داده، ورزش کردن اکسیژن بیشتری به مغز میرسونه. در نتیجه جریان خون بیشتری به مغز ما میرسه و همین باعث میشه که مغز ما بتونه مهارت تمرکزش رو افزایش بده یا تقویت کنه. ورزش‌هایی مثل شنا، ورزش‌هایی مثل دو، اینا تا حد زیادی تمرکز ما رو افزایش میدن. البته طبق تحقیقاتی که اخیراً هم انجام داده، میگه حتی اگر شما میخواید روی یک کاری تمرکز کنید، 5 دقیقه قبل از اون کارم بتونید ورزش‌های هوازی انجام بدید، تا حد زیادی میتونه تمرکزتون رو بالا ببره. قدم آخری که امروز میخوام باهاتون در موردش صحبت کنم اینه که ما چیکار کنیم که تو طولانی مدت تمرکزمون زیاد بشه. برای اینکه بخوایم مهارت تمرکزمون تقویت بشه یا افزایش پیدا کنه، باید یاد بگیریم کتاب بخونیم. به جای اینکه تمرکزمون رو بذاریم رو شبکه‌های اجتماعی، میتونیم با روزی 10 دقیقه الی 20 دقیقه تا حد زیادی تمرکزمون رو افزایش بدیم.
یکی دیگه از اون چیزایی که میتونه بهمون کمک کنه که تو طولانی مدت در واقع تمرکزمون افزایش پیدا کنه، چالش 24 ساعت بدون حواس پرتیه. تو این چالش ما بیایم 24 ساعت تمام اعلان‌هایی که باعث میشه حواس ما پرت میشه رو حذف کنیم یا خاموش کنیم. اینجوری باعث میشه بعد از مدتی متوجه بشیم که در طول روز یا در طول هفته یا حتی در طول ماه چقدر کارهای غیر ضروری انجام میدیم که باعث حواس پرتی ما میشه و همین باعث میشه که تا حد زیادی تمرکزمون افزایش پیدا کنه. یکی دیگه از چیزایی که نقش مهمی توی تقویت تمرکز ما داره، داشتن روتین صبحگاهیه که توی این ویدیو که این بالا لینکش رو براتون گذاشتم در موردش صحبت میکنم. روتین صبحگاهی مثل اینکه ما هر روز صبح یک برنامه منظم برای خودمون داشته باشیم، مثل اینکه مدیتیشن کنیم یا ورزش کنیم و یا حتی برنامه روزانمون رو بنویسیم، کمک زیادی میکنه تا ما بتونیم تمرکزمون رو در طول روز افزایش بدیم. همینطوری که بهتون گفتم، هدف از این ویدیو و صحبت‌های اندرو هیوبرمن اینه که به ما نشون بده تمرکز یه مهارته که میتونیم اونو یاد بگیریم. پس اگر ما بتونیم از روش‌های درست استفاده کنیم، تا حد زیادی میتونیم عملکرد ذهنی خودمون رو در واقع بالا ببریم و همین باعث میشه که عملکرد ما توی کل زندگیمون زیاد بشه. اینو باید بدونید که یادگیری مهارت‌ها فقط و فقط با تکرار و تمرین ایجاد میشه و اینو یادتون نره که هر قدم I got کوچیکی a که feeling برمیدارید آغاز یه تغییر deep بزرگ توی inside. زندگی.